شلنو خیلی قشنگه. از کجا گرفتی؟ ته هم از سرجان هم میگیم به سر هم از سرجان. میگن زندان میبره. میگه اما دیگه با شما
ببین تو ببین نورش پخش میکنه ببین به خاطر کثیفی لنزه تمام ورکشاپ‌ها تو اگه میکنن هم با دست میکنه که دواره ببین تو ببین نورش پخش میکنه ببین
تو بنک رفتن علی جان اسمی داره پیجه